درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 10 سپتامبر هست، 19 شهریور برابر با 10 سپتامبر 2025 و این هم 104مین گزارش آپوزیتی که من تقدیم حضورتون میکنم. خبرها خب حتما دیدین، خبرهای مهم. دیروز خبر خیلی مهمی منتشر شد و حمله اسرائیل به حماس در قطر بود. این یعنی که دیگه رهبران حماس یا این تروریست ها زیاد امن نیستن، چون قبلا این تروریست ها میمدن ترور میکردن، گروگانگیری میکردن، کسی هم کاری به کارشون نداشت، انگار مثلا یه بازی بود قشنگ. اونا یه گوشه نشسته بودن، حتی تو خود همون غزه که بودن بازم کسی کاری به کارشون نداشت. رسما اسرائیل هم تهدید میکردن، تروریست هم پرورش میدادن، راکت هم میزدن به شهرهای مختلف اسرائیل، ولی کسی کاری به کارشون نداشت. اما خب الان این دفعه فرق کرده قضیه و نشون میده که یه چرخش سیاست‌های جهانی انجام شده، یه اتفاقاتی افتاده. شاید بی ربط نباشه به روی کار اومدن دونالد ترامپ در آمریکا. خب آمریکا یه جوره قدرت اول جهان هست الان و قطعا اتفاقاتی که در آمریکا میفته روی همه دنیا اثر میذاره، داریم میبینیم اثرشو. به هر حال من خودم فکر میکنم که شاید ارتباط داشته باشه به اینکه ترامپ اومده سر کار و خب جور دیگه با تروریستا برخورد میشه. به هر حال از اون حمله 7 اکتبر 2 سال میگذره و در این 2 سال دائما دارن این غزه رو بمباران میکنن و اونا این تروریستا رو میکشن. حزب الله لبنان رو هی توش بمب میریزن تو لبنان ولی تموم نمیشن. نمیدونم واقعا چقدر اینجا مثلا سلاح گذاشته بودن، چقدر اینا آدم تربیت کرده بودن و اینا مثل که آماده شده بودن برای یه کار خیلی بزرگتر که خب جلوشون گرفته شده، اینجوری به نظر میرسه. و از اون برم خب خود جمهوری اسلامی هم شدیداً پسگردنی خورده بهتر بگم و خیلی خیلی کرنش کرده، سر جاش نشسته و دیگه خبری از اون شاخشونه هایی که قبلا میکشیدن در تمام سخنرانی هاشون و اینا دیگه نیست و خیلی محتاطانه و دست و عصا راجع به اسرائیل و آمریکا صحبت میکنن. برگردیم به داستان حذف این رهبران. اول خود حمله ویدیویی اومد از حمله به ساختمانی که در قطر بهش حمله شد، ویدیوش هم اومد. میبینید اونجا یه آتیشی از اون دورمورا بلند میشه، ولی خب اون ساختمونه این ساختمون بود که میبینید یک ساختمونه، فقط همون یه دونه ساختمون. حالا میگن احتمالاً یک میتینگی بوده، یک نشستی بوده اونجا که این رهبران حماس اونجا همشون یکی یکی به دیدار حاج قاسم سلیمانی شتافتن. من اسامیشون رو براتون میخونم. این آقای خلیل یحیی یا خلیل حیه، نمیدونم حالا کدوم داشته درسته، ظاهر جبارین، محمد اسماعیل درویش، خیلی ایرونی اسمش، خالد مشعل. اینها کسانی هستن که البته فکر کنم یکی هم جا انداختم من، باسم نعیم. نه باسم نعیم نمرده، ولی خب این 4 تا فکر کنم مهمتریناشون بودن، ولی 5 تا بودن کلا کسایی که کشته شدن. این ظاهر جبارین و محمد اسماعیل درویش یا محمد اسماعیل درویش خیلی ایرونیه اسامیشون، قیافه‌هاشون هم خیلی ایرانی است. فکر میکنم که از گماشته‌های جمهوری اسلامی بودن اونجا و در قطر اینا حذف شدن و این خیلی معنیدار هست، به معنی این که دیگه هیچ امنیتی، حاشیه امنی برای به اصطلاح نیروهای حماس یا این تروریست‌ها وجود نداره. در لبنان باشن میزننشون، در غزه باشن میزننشون، در قطر هم که دوست آمریکاست و دیگه از این جریانات جداست اونجا هم میزننشون. حالا چرا مثلا ما هیچ وقت تروریست قطری یا اماراتی نمیبینیم؟ برای اینکه پول دارن. این داستان، این تروریست بازی، این حملات انتحاری و شهادت طلبانه مال آدمای فقیر و بدبخت بیچاره است. اونا رو مغزشون شستشو میدن خیلی راحت و جانشون ارزشی نداره دیگه، خیلی راحت هم قربانی میشن. اما اونایی که پول دارن این اتفاق براشون نمیفته. اسماعیل هنیه هم قرار نبود کشته بشه، اسماعیل هنیه زندان هم نرفت حتی.
ولی خب ترور شد، یه جورایی جمهوری اسلامی شاید بهش خیانت کرد و آمارش رو دادن و در تهران افقی عمودیش کردن. و خلاصه یک ویدیویی هم دیروز اومد از حملات به غزه. یعنی من موندم که چقدر ساختمون توی این غزه است که هنوزه ساختمون گنده اینجوری میاد پایین و خیلی هم دقیق قشنگ قبلش هم اعلام میکنن، میگن که قراره این ساختمون بزنیم تخلیهش کنین و تخلیه میشه و بعدم ساختمون درسته میاد پایین. این هم چند تا ویدیو دیگه شبیه این اومد که همین ساختمونای بزرگ که میگم این حداقل 10 طبقه همینجوری به همین راحتی میاد پایین. حالا اینکه بعداً قراره جای اینا هتل ساخته بشه، کازینو ساخته بشه، چه اتفاقی قراره بیفته تو غزه، اینو هنوز در حاله از ابهام هست. ولی قطعاً این مدل صاف کرد غزه یه برنامه پشت هست. به نظر من بر اساس الگوهای قدیمی فکر میکنم که همچین چیز بشه. در این حال بعد از این حمله‌ای که به اصطلاح حذف رهبران حماس شد، مثل این که اینا همین تازگیان با خامنه‌ای دیدار داشتن و همه اون کسی که در تصویر هستن حذف شدن و یه جورایی تهدید جمهوری اسلامی هم بود اینجا. و در ضمن یک توییتی هم از ترامپ همین دیروز فکر کنم منتشر شد که البته موضع ترامپ و کاغذ سفید این بود که ما نمیدونستیم که قرار اسرائیل و قطر حمله کنه و بهش میگیم که دیگه نکنه از این کارا. و قطریان مثلا عذرخواهی کردن که ببخشید ما اینا رو زدیم اونجا، یا اسرائیل اومد زد اینا رو، ما خبر نداشتیم و از این حرفا. ولی خب کسی فکر نمی‌کنم این موضوع رو به قول اینجا خرید، کسی باور نکرد که واقعا آمریکا خبر نداشته از اینکه اسرائیل قراره به قطر حمله کنه و اونجا همین یه دونه ساختمون رو بزنن. این رهبران حماس هم اونجا همه پرشن برن به دیدار فرشتگان آسمانی. و خلاصه اینه که این توییتی هم که ترامپ زده اون قسمت آخرش راجع به آزادی یکی از گروگان هاست در عراق، یکی از گروگان هایی که در غزه یا در اسرائیل گروگان گرفته شده در عراق خلاصه آزاد میشه و آخرش هم میگه که 2 مرتبه 2 حروف درشت میشه که حماس باید همین الان تمام گروگان ها رو آزاد کنه. و خلاصه ما نفهمیدیم که داستان این گروگان گرفتن چه حسنی داشت برای فلسطین یا برای فلسطینی ها یا برای مردم غزه، چه حسنی داشت، چه دستاوردی داشت براشون، غیر از اینکه همه شهرشون از بین رفت، بی خانمان شدن، آواره شدن و حتی تمام رهبرانشون هم یکی یکی سود شدن. که البته این اتفاق خوبیه، یعنی هر چی میکشن از دست همون رهبرانشون میکشن. عین خود کاری که رهبران جمهوری اسلامی با مردم ایران دارن میکنن. و در حال این ماجرای تروریست بازی که یه جورایی میتونم بگم توسط سرویس‌های امنیتی غربی اصلا از اول درست شد و راه افتاد، حالا داره تموم میشه. و این هم خلاصه توییت ترامپ هم معنیدار بود. یه توییتی هم یکی از خبرنگاران اسرائیلی زده بود که نوشته بود امروز قطر و فردا در ترکیه. خب عکس اسماعیل هنیه که داره به اردوغان دست میده هم گذاشته و میشه گفتش که شاید یه جوری ترکیه رو هم تهدید شد با این توییت. حالا مثلا توییت خبرنگار هست، ولی خب ظاهرا قرار بود که نقشی که جمهوری اسلامی ایفا میکرد در منطقه به ترکیه سپرده بشه. بعضی از دوستان اینجوری فکر میکردن، ولی خب از یه طرف مردم ترکیه طعم آزادی رو چشیدن در دهه‌های گذشته و به این راحتی زیر بار همچین چیزی نمیرن. همین الان هم خیلی اعتراضات شدید شده بر علیه اردوغان. وضعیت اقتصادی ترکیه خیلی اوضاعش خراب هست. میتونم بگم که سقوط ارزش پول ترکیه در این 10 سال گذشته تقریبا رقابت داره با سقوط ارزش تومان ایران. همونقدر که مثلا دلار 4000 تومانی شده الان 100,000 تومان، در ترکیه هم دلار یه زمانی نزدیک کمتر از 2 لیر بود، الان حدود 40 خورده لیر هست هر یه دلار. و این یعنی سقوط شدید ارزش لیر. و از طرفی بانک های ترکیه شروع کردن وام های خیلی با بهره بالا دارن پرداخت میکنن. این دقیقا هم فرمولی که در ایران بود و این شد که اقتصادشون داره بیشتر سقوط میکنه. وقتی که بانک ها میان بهره خیلی بالا میدن،
این باعث میشه که تولید توی اون کشور بخوابه، یعنی عملا صرف نمیکنه که کسی بره با این سرمایه کاری انجام بده، چیزی تولید بکنه. مثلا با سرمایه شما در خیلی تولید خوبی داشته باشی، به طور معمول 20 تا 30% در سال خیلی خوب اگه کار بکنی میتونی سود خالص مثلا داشته باشی. ولی اگه بانک بیاد به شما 30% سود بده، دیگه شما نمیری اون کار انجام بدی، چون معمولا در بهترین حالت شما 30% سود میکنی با تولید. معمولا سودی که با تولید داری روی 10-15%. بانک های خارجی هم شما اگه برای سپردی بذاری، مثلا در آمریکا بخوای سپرده بذاری توی بانک، 1% به شما بهره میده، نه 20%، نه 30%. وقتی که بانک میاد یه همچین بهره میده، یعنی پول بازی داره، یعنی یک فسادی در سیستم اقتصادی اون کشور وجود داره، با همکاری سیاستمداران. قطعا سیاستمداران درش دخالت دارن که میشه یه همچین کاری با اقتصاد یک کشور کرد. به هر حال مردم استانبول هم به خیابون‌ها ریختن. البته چند وقته که تو ترکیه شلوغ هست، ولی یه درگیری نسبتا شدیدی تو استانبول در جریان بوده 2-3 شب پیش و این درگیری ها بالا خواهد گرفت. این درگیری ها به همینجا تموم نمیشه. خبر مهم بعدی راجع به لهستان هست. یک حمله پهبادی شده به لهستان از روسیه. خب بین لهستان و روسیه قبلا مرز لهستان مستقیم مرز داشت به روسیه، ولی خب این کشورهای کوچیکی که از اتحاد جماهیر شوروی جدا شدن، لتونی و لیتوانی و اینا، خلاصه الان بین روسیه و بلاروس، بین روسیه و لهستان هستن. خب بلاروس که تقریبا جزء خود یعنی خیلی هم دوستن و نزدیکن با روسیه و اینجوری هستش که این حمله پهبادی که شده، البته جایی ساختمون چیزی از بین نرفته، فقط این پهپادها رو هوا زدن لهستانی‌ها و پهپادها هم ظاهرا پهپاد شاهد مال ایران جمهوری اسلامی بوده و این خیلی خلاصه سر صدا کرد. دیروز این اتفاق افتاد یا امروز. اما یک خبری، یعنی وقتی شما پولند که میشه همون لهستان توی توییتر سرچ بکنین، یه سری ویدیو خواهید دید که جالبه، یه چند تاش جالبه. این ویدیویی که میبینید داره رد میشه، من میذارم براتون. این ویدیوی فکر میکنم نماینده لهستان در اتحادیه اروپا هستش که میاد پرچم اتحادیه اروپا رو میاره پایین و اول کفشاشو باش تمیز میکنه و بعدم میبره بیرون جلوی در آتیش میزنه. این درست شاید 24 ساعت قبل از اون حمله پهپادی به لهستان هست. من یه ارتباطی میبینم بین این حرکت و اون حرکتی که فرداش اتفاق افتاد. بعدش هم میاد اینجا جلوی به اصطلاح در پرچم اتحادیه اروپا رو آتیش میزنه. یه اتفاق تاریخی است. من فکر میکنم که از همون چیزای ثبت در تاریخی است و به همین دلیل من اینو انتخاب کردم براتون گذاشتم. اما خب بریم به سراغ ایران خودمون. اینجا هم اتفاقی که افتاد، ماجرای 2 مرتبه پیوستن دوباره جمهوری اسلامی به NPT یا آژانس انرژی اتمی. حالا تو مجلس داشتن سفوریت و دوفوریت تصویب میکردن که ما دیگه باید خارج بشیم از معاهدات آژانس. این آژانسش کاری به ما نکرد. لاریجانی داشت برای گروسی خط نشون میکشید. خب اومدن یه 2 مرتبه قرارداد امضا کردن، دست دادن و از این حرفا. و این هم عکس دست دادن گروسی و آقای عباس عراقچیه که وزیر خارجه جمهوری اسلامی، که خلاصه یعنی که ما دوست هستیم. ولی خب ببینید عملاً برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی از بین رفته. تمام مراکز هسته‌ایشون، تمام جایی که غنیسازی توش انجام میشد، مثل نطنز، مثل اصفهان، مثل فوردو، اینا نابود شدن و برنامه هسته‌ای برای جمهوری اسلامی نمونده. این به نظر من یک تلاش مذبوحانه هست برای اینکه بگن که نه، کارت هسته‌ای هنوز نسوخته، یه انقدرش مونده، هنوزم ما میتونیم با این کارتمون بازی کنیم و بتونیم شاید یه باجی، امتیازی، چیزی بگیریم، یا اروپایی‌ها به این بهونه باجی به جمهوری اسلامی بدن برای اینکه جمهوری اسلامی نجات پیدا کنه از سقوط و از نابودی. برداشت شخصی من هست البته، ولی موضوعی که مهم هست، یعنی اون چیزی که
منو به این نتیجه رسونده. البته از قبل هم این فکر رو میکردم، ولی خب این صحبت‌های سخنگوی دولت جمهوری اسلامی، سخنگوی پزشکیان، هم یه مهر تأییدی بود روی این نظریه. با هم بشنویم اینو با هم بشنویم. من بذارم که اوکی. مذاکره و پیگیری است. در مورد اورانیوم من عرض بکنم که همونجوری که آقای دکتر عراقچی هم چندین بار اعلام کردند، دسترسی ما به اونها نداریم، در مکانی هست که عدم دسترسی به اونها وجود داره. و در مورد خروج از NPT هم عرض بکنم که طبیعتاً هر کدام از قوه ها نکاتی رو پیگیری میکنن، ولی در نهایت جمع‌بندی با کلیت نظام خواهد بود که انشالله پس از مشورت‌های لازم. نکته مهم اینه که ما دسترسی به اورانیوم های خودمون که تو ایران هست نداریم. یعنی ما هم دسترسی نداریم. یعنی چی؟ یعنی بی تو ها عملیاتشون درست و دقیق انجام دادن، برعکس اون پروپاگاندایی که CNN و بعضی از رسانه‌های دیگه راه انداخته بودن که معلوم نیست چی شده و اینا. تمام اون اورانیومه زیر خروارها، ده‌ها سنگ و خاک دفن شده. حتی خود جمهوری اسلامی هم دسترسی نداره. بازرسان آژانس هم تنها چیزی که میتونن برام بازرسی کنن اینه که اونجا رو ببینن که بله اینا دفن شده، اون زیر نمیشه رفت سراغش. و این که میگفتن قبلا خارج شده در اومده، اینا همش دروغ بود. یه خود سخنگوی دولت داره میگه که ما هم دسترسی نداریم بهش. و در مورد خروج از NPT هم گفتش که آره هر قوه یه نظری داره، چون هی داشتن توی مجلس میگفتن که آره طرح 2 فوریتی 3 فوریتی ما بعد از NPT خارج شیم، ولی خب عملاً همچین اتفاقی نیفتاد. و روز بعدش عراقچی و گروسی دست دادن با هم و قرار شد که به اصطلاح بازرسان آژانس بیان از تأسیسات هسته‌ای که هیچی وجود دیگه نداره دیدن کنن. و برای همین من فکر می‌کنم که یک نمایش بود بیشتر، فقط برای اینکه بگن که هنوز میشه به جمهوری اسلامی باج داد بابت برنامه هسته‌ایش. ولی خب نگرانی به نظر من جهان غرب، یعنی مخصوصا آمریکا، نداره از این بابت. ولی جمهوری اسلامی نزدیک بود به ساخت بمب اتم. 60 روز بهشون وقت داد تو مذاکرات حل کنن. فکر کردن که بازم میتونن سر بودن آمریکایی‌ها رو، ولی خب این بار با از طریق مثلا اسرائیلیا حمله شد و حسابی جمهوری اسلامی یه پسگردنی خورد که دیگه هیچ وقت این دنیا فراموش نمیکنه این بلایی که سر جمهوری اسلامی اومد در ظرف همون 12 روز. و بعد هم ماجرای از اثرات این در ضمن قبل از اینکه حالا 2 مرتبه به ماجرای ایران بپردازم، مسئله سقوط دولت نپال هم یکی از اخبار مهم این 2-3 روز گذشته بود. چند تا ویدیو ازش اومد بیرون، از جمله این ویدیویی که میگن به اصطلاح مرکز تلویزیون دولتی و رسمیش هستش که اونجا آتیش گرفته، و یه ویدیوی دیگه که مربوط به تسخیر خانه رئیس جمهور یا نخست وزیر نپال که فرار کردن، البته اونجا نیستن. یه تصویر دیگه اومد که وزیر خارجه نپال رو گرفته بودن، داشتن کتکی زده بودن. شبیه به این اتفاق در بنگلادش هم افتاد بوده 1 سال پیش در نپال. بازم یه کشور ضعیفه دیگه. خیلی اطلاعات زیادی راجع به نپال ندارم، ولی یه ویدیویی هم بود که پرچم داست و چکش رو داشتن میکشیدن پایین مردم. به هر حال این جریانات چپ و چپگرا به شدت دارن ضرر میکنن. یعنی در تمام دنیا دستشون برای بیشتر مردم رو شده و دیگه طرفدار آنچنانی ندارن. حتی در بین مثلا طبقه روشنفکر و تحصیل کرده کشورها زیاد جایگاهی نداره این گفتمان. این باز مرتبه برداشت شخصی من هست البته. و اما برگردیم به داستان ایران. از اثرات اون جنگ 12 روزه یکی از اثرات مهمش این بود که خب چطور تمام فرماندهان درجه یک جمهوری اسلامی ظرف چند ساعت حذف شدن. تو این 12 روز بیشترشون از بین رفتن. حتی صحبت شد که تو کوچه خیابونا مثلا دنبال اون فرمانده قرارگاه خاتم الانبیا تو کوچه خیابون دنبالش کردن زدنش. خب نمیشه که مأمور اسرائیلی کار کرده باشه، این مأمورای داخلی خودشون بودن. یه جورایی مثل که نقشه‌ای بوده برای حذف تمام موی دماغ‌ها، همون کسانی که ممکنه مزاحمتی ایجاد بکنن برای عادی سازی روابط یا به هر حال برای برنامه‌هایی که در پیش رو هست قرار انجام بشه در آینده. من برداشت شخصیم هست این.
ولی خب شایبه‌ای که در داخلم هست اینه که چطور اون فرمانده های بزرگ حذف شدن ولی هیچ نیروی سیاسی از بین نرفت. چطور شمخانی هیچیش نشد، چطور لاریجانی هیچیش نشد، چطور هیچ کدوم از آخوندهای قوم، اینا که بهشون میگن آیات اعظام، اونا هیچ اتفاقی براشون نیفتاد. چرا فقط این فرماندهای اون کسانی که در لباس نظامی بودن حذف شدن؟ و اینکه قرارگاه‌های سرکوب از بین رفتن یه سوال برای نیروهای داخلی، برای خود ارزشی‌ها یا کسانی که به جمهوری اسلامی وفادار هستن هنوز، که از جانب من واقعا جز ابله‌ترین ایرانیان هستن، اینها چطور براشون سوال پیش اومده که چی شده، چطور فرمانده ها از بین رفتن ولی نیروهای سیاسی از بین نرفتن. و در همین راستا حسام الدین آشنا که مشاور رسانه‌ای احمدی نژاد بود اگه اشتباه نکنم و سردبیر ایرنا و اینا بود، خلاصه آدم گنده‌ای هست در بین اعضای جمهوری اسلامی، به اصطلاح شبکه رسانه‌ای جمهوری اسلامی، صحبت‌های جالبی کرد راجع به داستان قصه، به قول خودش قصه شمخانی. بشنویم هم. آقای شمخانی یه قصه تعریف کرده برای ملت. شد یا نشد، جا افتاد یا نیفتاد؟ بله، من تو خونمون بودم، بچم نیم ساعت پیشش رفت بیرون، بعد یه صدایی اومد، بعد سقف ریخت، من 3 ساعت اون زیر بودم، نه صبحم خوندم، بعد نمیدونم چی شد، صدای دیگران رو شنیدم، اومدن منو آوردن بیرون، الانم دارم این چیزا رو فوت میکنم. چی اسمش؟ این دستگاه رو دارم فوت میکنم، خدا رو شکر الانم اومدم راهپیمایی. ببینید این قصه نشد بشه. آقای شمخانی بله، نشد بشه یعنی که کسی باور نکرد. حالا چرا شمخانی اومدم چه قصه ای تعریف کرد؟ برای اینکه اومد دست پیش بگیری که پس نره، برای اینکه احتمال خیلی خیلی زیاد خودش جزو اون آدم فروشایی بوده که بقیه اعضا رو فروخته و برای اینکه کسی شک نکنه بهش اومد گفتش که آره من خودم هم هدف قرار گرفتم ولی موفق نشدم. مثلا بقیه رو موفقیت آمیز از بین بردم، من موفق نشدم حذف کنم، من زیر آوار زنده موندم. مثلا 10 روزم در تمام این 12 روز جنگم تو بیمارستان‌های امن تحت نظر بودم، مواظبم بودن و خلاصه جنگ که تموم شد بالاخره اونم مثل رهبرش از سوراخ در اومد و حالش خوبه الان. این ماجرا، این که خود خامنه‌ای هم رفت توی سوراخ قایم شد، این هم خیلی خیلی روحیه این وفاداران به جمهوری اسلامی رو تضعیف کرد به شدت. تمام کسانی که به هر حال به نوعی قربانی جمهوری اسلامی هستن یا برای جمهوری اسلامی، این که میگم قربانی پس میگیرم، قربانی هستن از نظر اینکه دارن به آتش جمهوری اسلامی میسوزن، فکر میکردن که اونها امن هستن، ولی خب دیدیم که همه کسانی که لباس نظامی به تن داشتن یکی یکی از بین رفتن، حذف شدن. در همون خط اول اونا حذف شدن و نیروهای سیاسی مثل لاریجانی ها اتفاقی براشون نیفتاد، مثل قالیباف، مثل همین شمخانی و اینایی که دارن دزدی میکنن، پول میبرن این ور اون ور، اونا هیچ اتفاقی براشون نیفتاد. تمام این فرماندهان به اصطلاح سرداران سپاه، سرداران قاچاقچی، اونایی که توی تجارت خونه دارن یا توی تجارت ها هستن، اونها اتفاقی براشون نیفتاد. ولی اونایی که لباس نظامی به تن دارن و مثلا فرمانده قرارگاه چیزی بودن، اونها به انواع مختلف حذف شدن و از بین رفتن. و این خیلی و خود خامنه‌ای به جای اینکه توی کسی که اصلا فرمانده کل قواست، خامنه‌ای دیگه فرمانده کل قوا رفته زیر زمین قایم شده دیگه. شما حساب کارو بکن که دیگه چه روحیه‌ای میمونه برای بقیه نیروها. و وقتی الان به عقب به گذشته نگاه میکنن میبینن که بس کلا سرشون رفته. و این هستش که نشون میده که جمهوری اسلامی واقعا در اوج ضعف است. واقعا الان وقتشه که جمهوری اسلامی براندازی بشه به دست مردم ایران. جمهوری اسلامی توان دفاع از خودشون نداره در مقابل مردم و مهمترین سلاح ما و قدرتمندترین سلاح ما جمعیته. هر چقدر جمعیت بیشتری به خیابون بیان یا در این حرکت ملی شرکت بکنن، توان کمتری برای مقابله باشون است و مقاومتی کمتری از جانب جمهوری اسلامی خواهیم دید و از طرفی
اعتماد به نفس بیشتری داده میشه به بقیه نیروهای نظامی که هنوز مجبورن کنار جمهوری اسلامی بایستن که ریزش کنن. وقتی اون جمعیت بالا رو میبینن آماده ریزش، یعنی خیلی انگیزه بیشتری پیدا میکنن برای ریزش، برای پیوستن به مردم. در حال حاضر پویش‌های زیادی راه افتاده بین نیروهای نظامی، چه در به اصطلاح خود نیروی انتظامی و بخش‌های دیگه ارتش و حتی شاید سپاه که بیان اعلام آمادگی کردن در فضای مجازی، در این اینترنت و رسانه‌های شبکه‌های اجتماعی عکس‌هایی میاد بیرون نشون میدن که آماده هستن که به مردم بپیوندن و در خارج هم تحرکاتی داره انجام میگیره که میشه امیدوار بود بهش تا حدودی، تحرکاتی که خیلی جدی میکنه داستان این که خب بعد از جمهوری اسلامی یه پلنی هست، یه برنامه‌ای هست برای اینکه بشه کشور دچار آشوب و هرج و مرج نشه و خود مردم به نظر من مهمترین نقش رو در جلوگیری از هر گونه آشوب و هرج و مرج ایفا خواهند کرد و این هستش که به هر حال امیدوار میکنه ما رو. و اینکه خود جمهوری اسلامی، جمهوری اسلامی هر روز که میمونه داره بیشتر به ایران صدمه میزنه. خود این دریاچه ارومیه الان یه عکس اومد بیرون که کاملا خشک شده دیگه. من واقعا نمیفهمم که کسانی که هنوز در داخل و خارج دارن از جمهوری اسلامی حمایت میکنن دارن حمایت از چی میکنن؟ حمایت میکنن که جمهوری اسلامی بمونه دیگه چه بلایی سر ایران باید بیاره؟ دیگه چه جوری باید بهشون ثابت شه که این حکومت یک حکومت دست نشانده است، یک سری غیر ایرانی یا بهتر بگم ضد ایرانی دارن ایران رو یه جور استعمار مدرن دیگه. ظاهرا اینا ایرانی هستن، فارسی هم حرف میزنن، ولی عملا دارن برای یه سری کمپانی شرکت خارجی کار میکنن و اصلا به قصد نابودی ایران در ایران سر کار گذاشته شدن و همیشه هم ازشون محافظت شده. ولی خب الان ورق بازی داره برمیگرده و الان بعد مردم ایران کار رو یکسره بکنن. یک ویدیویی به عنوان ویدیوی پایانی خیلی جالب هست، روحیه بخش هم هست، اینم با هم ببینیم و برنامه رو تمام کنیم. خب این میبینید که مسجد جامع یزد توی بک‌گراند هست، تقریبا میتونم بگم در صحن مسجد جامع یزد، یعنی کنار مسجد. حالا خیلی صحبت‌های جالبی شده و در حاشیه این ویدیو این بود که شما قرار بود کاخ و حسینیه بکنین، الان توی حسینیه‌تون دارن کنسرت برگزار می‌کنن، کنسرت محلی مردمی. خواننده معروف و مطرحی نبود، درست یکی از آهنگ‌های ابی بود، ولی خب مردم داشتن با هم دیگه می‌زدن، خوشحال، یعنی واقعا این خوشحالی خیلی امیدوار کننده بود. خیلی خوب هست، اون به اصطلاح کلید حل ماجرا هست، کلید برگردوندن امید و انگیزه به مردم ایران هست که بتونن به یک آینده روشن سلام کنن و در رو باز کنن و لبخند بزنن به یک آینده روشنی که در انتظارشون هست، ولی بعد حرکت بکنن. و حرکت هم از همینجا شروع میشه که شما بریم با هر ایرانی دیگه که میشناسین صحبت کنین راجع به این موضوع، بهش انگیزه بدین و بهش بگین که الان وقتشه که ما بیایم بخیریم این گفتمان رو عمومی کنیم بین همه مردم. بذارین هر وقت که 2 تا ایرانی 4 تا ایرانی دور هم هر جایی، چه در داخل ایران چه در خارج ایران، دور هم جمع میشن راجع به این موضوع صحبت بکنن به جای موضوعات جانبی. خب اکثرا مردم دوست دارن راجع به این که خب چی میشه آینده، الان اینه دیگه، همه منتظرن ببینن چی میشه دیگه. این که اگه جمهوری اسلامی بره کی بیاد، فکر میکنم که دیگه جا افتاده. اگه جمهوری اسلامی بمونه 100 برابر بدتر از این میشه، هر چی بهتر، هر چی زودتر بعد جمهوری اسلامی بره. و خب اون آلترناتیو هایی هم که دیده میشه، یه آلترناتیو خیلی مهم بیشتر از همه تو چشم مردم هست که دارن میبینن اون رو و خیلی امیدوار کننده است. و در ضمن بهتون میگم که به نظر من، باور خود من این هستش که مردم داخل ایران، در بین مردم در داخل ایران خصوصا افراد تحصیل کرده، افراد کاردان، شایسته زیادن، کم نیستن و یک نفر قرار نیستش که کشور رو بچرخونه، یک تیم این کارو میکنه.
و این تیم وجود داره، هم در خارج هم در داخل. ترکیب این دوتا تیم میتونه واقعا ایران رو یک جهش رویایی به ایران بده و ایران رو برسونه به سرعت در سطح پیشرفته ترین کشورهای دنیا، در سطح رفاه و آرامش مردم ایران رو به بالاترین سطح در جهان برسونه. واقعا در سطح کشورهای نگاه کنید مثلا به رفاه و آرامشی که الان در امارات متحده است، حتی در عربستان هست. ما هیچی کمتر از اونها که نداریم، هیچی بلکه بیشتر هم داریم، هم از نظر نیروی انسانی متخصص و شایسته، هم از نظر منابع طبیعی. هم کشور بزرگ و پهناوری که داریم و امکاناتی که در ایران هست. برای همین تنها چیزی که سد راه ما هست یک حکومت مزدور دست نشانده به نام جمهوری اسلامی است و الان هم ضعیف شده. واقعا باید با یک فوت ملی، با یک تلنگر ردش کنیم بره و این با همین حرکت، با همین، یعنی همه چی آماده است. سپاسگزارم و در پایان میخواستم 2 مرتبه یادآوری کنم. 2 روز پیش، 3 روز پیش من ویدیویی دادم بیرون راجع به درخواست کمک از مردم، از شما بینندگان اپوزیت، کانال یوتیوبی اپوزیت، برای اینکه به من فاند بدین. فاندهای خارجی توقعاتی درش هست و اون کسانی که فاند میدن، قبلا هم گفتم، نیت خوبی راجع به ایران ندارن. شما نه فقط به مردم ایران ها، ببینید مثلا نهادهای زیادی هستن که به مثلا رسانه ها فاند میدن. این مثال خیلی ملموسش برای کسانی که در آمریکا هستن حتما آشنا هستن به شبکه NPR و PBS. اینا فاندهای میلیون دلاری، در مواردی حتی میلیارد دلاری دریافت میکردن برای اینکه این شبکه‌های به اصطلاح خبری رو اداره بکنن. خیلی هم گسترده و وسیع بودن. ولی آیا تا حالا دیدین که NPR یا PBS بیاد یک گزارش یا یک سلسله گزارش تهیه بکنه راجع به اینکه قیمت دارو در آمریکا چند برابر کشورهای دیگه است و چرا این اتفاق داره میفته؟ آیا شما تا حالا دیدین همچین کاری بکنن؟ نه، هیچ وقت ندیدین. چون اون کسانی که فاند میدن قراره که فاند رو بدن برای اینکه به مردم یه اخبار دیگه ای داده بشه. برای همینی که نمیشه از یه دولت یا حتی از یک کورپوریشن، یه جایی که میخواد یه کمکی بزرگی بکنه، حتما یه توقعی داره، میخواد شما یه اجندایی جلو ببرین و آزادی رو میخواد از اون رسانه بگیره. خب من اینجا تنهایی دارم کار انجام میدم. بعضی من دیدم که تو کامنت ها می‌نویسن که سپاسگزار از تیم اپوزیت. راستش بخواین تیم اون شکلی نداریم. حالا مثلا شاید 1-2 تا دوستان این طرف اون طرف در تماسیم، صحبت میکنیم، کمک فکری میگیرم من، ولی بیشتر کارها حداقل تا 3-4 سال پیش تمام کارها رو خودم انجام میدادم و خب دوستانی داوطلب شدن اومدن. یکی از دوستان هست که خیلی کمک کرده بهم و همیشه مدیون کمکاش هستم، ولی عملا ما تیم اون شکلی نداریم. همه داوطلبان، دوستانی که اومدن در مصاحبه ها شرکت کردن، محتوا تولید کردن، چه محتوای انواع اقسام محتوا، به هر حال اینا اکثر همشون داوطلبانه بود و لطف داشتن و خب خلاصه به خاطر اینکه آزاد بودن در این رسانه، در این کانال یوتیوبی آزاد بودن که خیلی راحت صحبتاشون رو بیان کنن، افکارشون رو بیان کنن، به اشتراک بگذارن با شما و خب اکثرا هم استقبال شد ازش. تا اونجایی که من دیدم همیشه استقبال شده، محتوای خوبی بود تولید شد و خب ما فعلا، من برای اداره این کانال یوتیوبی احتیاج به فاند دارم، احتیاج به کمک شما بینندگان دارم و لینک هاشم این زیر گذاشتم. لینک تو دیسکریپشن اگه نگاه کنید، هم لینک گوفاندمی هست، هم لینک پیپل هست و خواهشم ازتون اینه که از طریق همین 2 تا لینک کمکاتون رو برسونین. سپاسگزار میشم اگر حمایت کنین تا ما بتونیم به این برنامه ها، به این کانال رو زنده نگه داریم. من بتونم این کانال رو زنده نگه دارم، دوستان دیگه هم کمک میکنن و ما بشه این محتوا رو تولید کرد و در اختیار شما گذاشت. روزهای حساسی رو داریم میگذرونیم، واقعا بیشتر از هر وقت دیگه ای نیاز به یک رسانه آزاد یا رسانه های آزاد حس میشه. این آزادی خیلی مهم هستش که ما بتونیم واقعا افکارمون رو با هم دیگه به اشتراک بگذاریم. سپاسگزارم از حمایتاتون تا الان و
انتظار حمایت های بیشترم دارم ازتون. امیدوارم که ببینیم این حمایت ها رو از شما هموطنانی که بیننده این برنامه ها هستین و تایید میکنین اینجور اطلاع رسانی رو. پس اگر این برنامه رو مفید یافتید، من هنوز درست زبونم نمیچرخه بعد از اون خونریزی مغزی، اگر این برنامه رو مفید یافتید، در کمک رسانی به اپوزیت جدا کوشا باشین. اگر توان کمک رسانی هم ندارین، این برنامه ها رو به اشتراک بگذارین تا اونجا که ممکنه. برای هر کس که میتونین بفرستین، مخصوصا اون 2 برنامه که راجع به کمک رسانی بود. لینک کمک رسانی ها رو اشتراک بگذارین با دوستان دیگه. سپاسگزار میشم ازتون و تا دیداری بعد. بدرود.